گفته می شود خون غلیظ‌تر از آب است. خون ماست که ما را تعریف می کند، ما را در بر می گیرد، ما را طلسم می کند. بیا عزیزم، بیا بریم بارناباس. برای بعضی ها خون یعنی زندگی پر از ثروت و امتیاز و برای دیگران یعنی زندگی بردگی. بیا انجلیک، چند بار بهت بگم که بهش نگاه نکن. حواست به موقعیت خودت باشه. وقتی که پسر بچه‌ای بیش نبودم، پدرم ما را به آمریکا برد تا امپراتوری خاندان کالینز رو گسترش بده. ما صنایع انگلستان رو به مین وحشی وارد کردیم و صنعت ماهیگیری به وجود آوردیم که آمریکایی‌ها تا به حال نمونه‌اش رو ندیده بودن. یه مرد باید به چیزایی که میسازه افتخار کنه. اما یادت باشه بارناباس، خانوادت تنها ثروت حقیقیه.